سلام دوستان عزیز، امیدوارم صحتمند باشین، از صحت کامل برخوردار باشین. خوش آمدین به من محمد الله دانشیار. دوستان عزیز، در این جلسه ما عام‌ترین اشتباهاتی که در رابطه با حرف S و Z هست میخوانیم و همچنان میخوانیم که P voices یا ان voices یا مثلا T voices یا ان voices. صداهای voice چی هست؟ صداهای ان voice چی هست؟ خب دوستان عزیز، در دومین جلسه خود در رابطه به ساوند ها صحبت میکنیم. به خاطر درک بهتر و خوبتر اس و همچنین جلسه دوم ما نیاز است که ما بفهمیم که وایس چی میگن، ان وایس چی میگن. خب ساوند هست، قسمی که میدونین ساوند به دو بخش تقسیم میشه، یک واول هست و یک کانسونانت. کانسونانت ما باز به دو بخش تقسیم میشه، یک داریم وایس ساوند داریم و یک ان وایس ساوند. دوستان عزیز، وایس ساوند چرا میگن؟ ان وایس ساوند چرا میگن؟ وایس ساوند عبارت از انمو صداهایی هست، عبارت از انمو کانسونانت هایی هست که معمولا وقت در گلوتس پارت ما در قسمت یعنی وایس یا حنجره ما که حنجره رو با بالا مثلا بالا ما با حنجره وصل میکنن، در این قسمت اگر در اونجا کدام وایبریشن ایجاد کرد در قسمت گلوتس پارت، این قسمت ما گلوتس پارت میگیم، در این قسمت ما اگر وایبریشن ایجاد کرد پس میگیم او چی است؟ وایس ساوند است. و اگر وایبریشن ایجاد نکرد میگیم ان وایس ساوند هست. وایس ساوند یعنی وایبریشن ایجاد میکنه، ان وایس ساوند وایبریشن ایجاد نمیکنه. به خاطر درک بهتر و خوبتر ببین دوستان عزیز میگیم س ز س ز. ببین در ساوند س کدام وایبریشن در اینجا نیست، بلکه پس چی هست؟ ان وایس کانسونانت ساوند هست. وقتی میگیم دیگه چه؟ ز هیچ وایبریشن ایجاد میکنه، پس ولهذا چی هست؟ وایس کانسونانت ساوند هست. و همچنان به خاطر درک بهتر و خوبتر میتونید دستای خود در گوشایتون بگیرید، بعدا پرونانس یا تلفظ کنید، مثلا س ز. ببین دوستای عزیز، اگر شما هم همین کار انجام بدین براتون خوبتر و بهتر درک میشه. در قسمت س که اینجا میگیم وایس ان وایس کانسونانت هست، کدام وایبریشنی اصلا نداریم، و قسمت ز اینجا ما وایبریشن داریم. ببین دوستان عزیز، مثلا حرف ساوند پ پ پ پ این کدام وایبریشن نداره، پس ولهذا چی هست؟ ان وایس ساوند است. صدای میگیم ب ب ب ب، پس این چی هست؟ وایس کانسونانت ساوند هست. همین قسم ت ت ان وایس است و همین قسم د د چی هست؟ وایس کانسونانت ساوند هست. و همین قسم مثلا بگیم ش چی هست؟ ان وایس ساوند است و این ژ وایس ساوند است. وایس ساوند است. این هم در رابطه با ساوند ها و هم انواع ساوند ها که مثلا برای شما گفتیم. امید که چیز یاد گرفته باشین. برای درس های بیشتر کانال ما رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو فشار بدید و اگر سوال انتقاد پیشنهاد داشتید میتونید در قسمت کامنت برای ما شریک بسازید. تشکر از توجهتون.